گفت دانایی که گرگ خیره سر، هست پنهان در نهاد هر بشر. لاجرم جاریست پیکار سترگ، روز و شب مابین این انسان و گرگ. زور و بازو چاره این گرگ نیست، صاحب اندیشه داند چاره چیست. ای بسا انسان رنجور و پریش، سخت پیچیده گلوی گرگ خویش. ای بسا زور آفرین مرد دلیر، هست در چنگال گرگ خود اسیر. هر که گرگش را در اندازد به خاک، رفته رفته می شود انسان پاک. آنکه از گرگش خورد هر دم شکست، گرچه انسان می نماید گرگ هست. وانکه با گرگش مدارا می کند، خلق و خوی گرگ پیدا می کند. در جوانی جان گرگت را بگیر، وای اگر این گرگ گردد با تو پیر. روز پیری گه باشی همچو شیر، ناتوانی در مصاف گرگ پیر. مردمان گر یکدیگر را می درند، گرگ هاشان رهنما و رهبرند. این که انسان است اینسان دردمند، گرگ ها فرمان روایی می کنند. آن ستمکاران که با هم محرمند، گرگ هاشان آشنایان همند. گرگ ها همراه و انسان ها غریب، با که باید گفت این حال عجیب.